دوستان سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. با دریل بتونکن کروم خدمتتون هستیم، مدل 18055. این بتونکن از موتور قدرتمندی بهره میبره و اینکه توان بالایی داره، 1050 وات، بعد تا 1000 دور در دقیقه میتونه بچرخه و اینکه ضربه بزنه. یکی از مزیت‌هایی که این دریل داره کلید گردان دو حالتشه که برای دریل چکشی و بتونکن که از اینجا میتونید عوضش کنید. بعد یکی دیگه از مزیتاش اینه که سه نظامش اتوماتیکه و اینکه دیگه نیازی به آچار نداره. اینو همین شکلی میدیم پایین و مدخل رو داخلش قرار میدیم. خب دوستان، اینم جعبه BMC کار، خود دستگاه، یه دونه گیریس، بعد اینم جعبه مته ها، حالا دفترچه راهنما که 3 تا مته با 2 تا قلم توی جعبه محصول تعبیه شده و اینم که برگ گارانتی و دفترچه راه.